با نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان، عرض سلام و درود و وقت بخیر دارم خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم هر جایی هستین حالتون خوب باشه و خیلی ممنون و متشکرم که با نظرها و پیشنهادها و انتقادهای سازندتون سرخط و همراهی میکنین. خب دوستان، این برنامه رو با یک گزارش بسیار مهم از تایید بسته شدن برخی پرونده های ادعای آژانس علیه ایران شروع میکنیم که این گزارش کرکوپر واسه یه عده نذاشته. حالا در ادامه دلیلش رو هم عرض میکنم خدمتون. قضیه از این قراره که صبح امروز رویترز در یک گزارش ادعا کرد که آژانس در گزارش جدیدش اعلام کرده برخی تجهیزات نظارتی که ایران پارسال دستور برچیده شدنشون رو صادر کرده بود دوباره نصب کرده. توضیحات ایران درباره که ذرات اورانیوم 84% با ارزیابی‌های انجام شده توسط بازرسان آژانس همخوان بوده و آژانس در این مرحله به سوال دیگری نیاز ندارد. آژانس تحقیقات خود در مورد کشف اورانیوم در مریوان را نیز بسته و این مسئله دیگر جزء مسائل باقی مانده نیست. به گفته آژانس، بازرسان تحقیقات مرتبط با ذرات اورانیوم با منشأ انسانی یافت شده در مریوان را بستند. به گزارش این رسانه، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در جای دیگری از این گزارش اعلام کرده که ذخایر اورانیوم غنی سازی شده ایران به 23 برابر حد مجاز در برجام رسیده. این جمله اون قسمتی هست که گفتم کرکوپر واسه یه عده نذاشته. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کرده که منتظر تعامل ایران در جهت رسیدگی به مسائل مرتبط با نصب تجهیزات نظارتی بیشتر است. البته تعامل صورت خواهد گرفت. بارها هم در مورد صحبت شده و مقامات ایرانی هم اینو اعلام کردن، اما به شرطها و شروطها. در همین راستا منابع عبری به نقل از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با انبوهی از وحشت اعلام کردند که میزان اورانیوم غنی شده در ایران برای تولید 2 بمب هسته‌ای کافی است. راستی در مورد اسرائیل هم این خبر داغ رو داشته باشین، بعد میریم سراغ ادامه بحثمون. یدیعوت آهارونوت همین الان که ما داریم این ویدیو رو براتون آماده می‌کنیم، در خبری فوری اعلام کرده که نیروهای امنیتی اسرائیل در فرودگاه بن گوریون در تل آویو یک بمب انفجاری پیدا کردن. این بمب داخل یک خودرو در فرودگاه پیدا شده. یعنی وحشت سراسر این رژیم رو فرا گرفته و به قول خودشون که حتی تو خونه‌هاش هم دیگه امنیت ندارن. خب در مورد گزارش آژانس، همونطور که عرض کردم مدیر کل آژانس انرژی اتمی در گزارشش که به طور کم سابقه‌ای با لحن مثبت نوشته شده که یکی از 3 مکان مورد بحث در مریوان حل و فصل و بسته شده. آژانس تو اسناد ارائه شده به وجود آشکارسازهای نوترونی در این مکان اشاره کرده که اصولاً هیچ مبنای پادمانی و حتی پروتکل الحاقی هم ندارن که ایران بخواد در این چارچوب‌ها بهش پاسخ بده و به نظر میاد با توجه به پیشرفت‌های انجام گرفته در روند مذاکرات که تو برنامه‌های قبلی در موردش مفصل صحبت کردیم که در نتیجه اون 2 موضوع پادمانی حل و بسته شده و از ایران سطح نظارت‌های آژانس در سایت اصفهان رو افزایش داده، فضا واسه همکاری‌های بیشتر بین ایران و آژانس و حل و فصل ابهامات ایجاد شده. به علاوه گزارش رو به جلو و تقریبا مثبت آژانس این پیام رو داره که کشورهای صاحب نفوذ اروپایی و آمریکا در شورای حکام نسبت به حل مسائل و اختلافات ایران و آژانس بیشتر از 3 ماه گذشته تمایل دارن. به عبارت دیگر اونا اعتراف کردن که از ایران شکست سختی خوردن و به این ترتیب ایران به یه پیروزی بزرگ در مجادله مداومش با ادعاهای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دست پیدا کرده. یه پیروزی بزرگ که صهیونیست‌ها رو به شدت ناامید کرده و اونا کل دیشب رو رخت عزا پوشیده و تو گزارش‌هاشون هم به پیروزی غیر قابل باور ایران در این عرصه پرداختن. خب دوستان، این بود تمام جزئیات این خبر. تو برنامه‌های بعدی بیشتر به این موارد خواهیم پرداخت. اما حالا و در ادامه ویدیو بریم یه سری اسناد خیلی محرمانه بهتون نشون بدم که این اسناد کمر جمهوری اسلامی رو شکسته. اخیراً یه گروه هکری وابسته به گروه هک منافقین مدعی هک برخی سایت‌ها و دسترسی به برخی از مدارک و اسناد مهم شده. مثلا این عکس سندیه که این گروه منتشر کرده، اما با دقت بهش متوجه میشیم که کاملاً ساختگی و جعلیه. تو این نامه آقای طائب رئیس سازمان اطلاعات سپاه معرفی شده و تاریخ نامه هم مربوط به بهمن پارساله، اما آقای طائب
تیر پارسال مأموریتش در سازمان اطلاعات سپاه تموم شد و از دوم تیر ماه 1401 تا الان سردار کاظمی عهده‌دار این مسئولیت هست. گروه هکری قیام تا سرنگونی که گفته بود نهاد ریاست جمهوری رو هک کرده، الان با این کاغذهای فتوشاپی شده سوژه خنده. نوشته 59% حامی مریم رجوی هستن. عجب. بعد درصدها رو که جمع میزنی میشه 108.9%. اول نامه هم خیلی باله، هم بالای صفحه نوشته خیلی محرمانه، هم پایین صفحه. فکر کنم اینا تا حالا نامه محرمانه ندیدن. از تمام اینها که بگذریم، اون وزیر چی اون بالا؟ سال مهار تورم چی میگه اون وسط؟ فقط اندازه فونت خیلی محرمانه و آنی. بابا چرا با بزرگ و کوچیک زدین؟ خلوچلا، یعنی دو سه مدل فونت دیگه استفاده میکردن، سایت های فروش فونت ازشون شکایت میکردن. حالا همینجوری که دارین میخندین، این کلیپ هم ببینین که لبخندتون تبدیل به قهقهه بشه. به نام خدا، من فؤاد بصری هستم. رجوی در پادگان اشرف که بودیم، یک بار یک نشستی با اسیران پیوسته برگزار کرده بود. نشست محدود بود، بالای سن قدم می‌زد و می‌گفت اگر به انقلاب مریم، منظورش انقلاب من در وردی مریم که گن زد به فرقه رجوی، بوی تعفنش تمام مغرای فرقه رو گرفته بود، اگر به انقلاب مریم خیانت کنید سوسک میشید. وقتی در خیابون قدم میزدم، یعنی همش این به سراغم میومد که الانه که سوسک میشم، یعنی دیگه تو ذهنمون فرو رفته بود. بله دوستان، اما از منافقین که بگذاریم، میرسیم به جماعت برانداز که واقعا من گاهی اوقات به عقل اینا شک میکنم. اینو ببینین متوجه حرفام میشین. سلام، اینو میفرستم برای گزارشگر خوب من تو. ببینید این ماشین وقتی پارک کرده دقیقا جای پارکینگ دوتا ماشین رو گرفته، پارک کرده ول کرده رفته. ما با این فرهنگ میخواییم انقلاب کنیم؟ ما حتی نمیدونیم حقوق شهروندی چی هست، به حقوق شهروندی همدیگه احترام نمیذاریم. فرهنگ خیلی از مردم در این حده. حداقل بیایم از خودمون شروع کنیم، ذره‌ای شعور داشته باشیم که حتی موقع پارک کردن ماشین تو حق نداری جای دوتا ماشین رو اینجوری بگیری برای پارک کردن، و همدیگه احترام بذاریم. بعد با این فرهنگ دنبال انقلاب کردنیم، اول از خودمون شروع کنیم برای انقلاب کردن، یه ذره به همدیگه احترام بذاریم. اینو میفرستم برای گزارشگر من و تو. از امسال سال آخرشونه و نمیدونم خیزش سراسری رسیدن به انقلاب را از خودمون شروع کنیم. البته در مورد اون پارک ماشین ما کاملا حق میدیم به این خانم، ولی خدایی این چه ربطی داره به انقلاب؟ بعد جالبیش هم اینجاست که من و تو که ادعای مردمی بودن داره، فیلم این طرف که به خاطر اشتباهی یه نفر داره به مردم ایران توهین میکنه رو پخش کرده. کسی که ذره‌ای به ایران علاقه داشته باشه میفهمه این موجودات چجوری میخوان ایرانی‌ها رو از هویت پوچ کنن. ولی کور خوندین، ایران تو اوج تحریم‌ها داره تک تک رکورد‌ها رو جابجا میکنه. اصلا چرا جای دور بریم؟ همین هواپیمای سیمرغ، یادمون نره دوستان که این هواپیمای ترابری رو کشوری ساخته که 44 سال بابت هر پیچ و مهرش تحریم بوده. سیمرغ نماد غیرت ایرانی ها در اوج تحریم های ظالمانه هست. کشوری که یه روز محتاج سیم خاردار بود و بهش نمیدادن، تنها بعد از 4 دهه هواپیمای نظامی، پهباد و موشک نقطه زن تولید میکنه. ضمناً امیر خواجه فرد، مدیرعامل سازمان صنایع هوایی، هم بعد از موفقیت آمیز بودن تست هواپیمای سیمرغ، شب گذشته اعلام کرد که ساخت دومین فروند از این هواپیما هم در دستور کاره. حالا شما هی خودتو سوژه این و اون کن. خب ظاهرا یه خبر فوری داریم، رهگیری هواپیمای جاسوسی آمریکا توسط جنگنده چینی.
طبق این تصاویر که مشاهده می‌فرمایید، یک فروند هواپیمای جنگنده چینی موفق به رهگیری یک فروند هواپیمای جاسوسی آمریکا بر فراز دریای جنوب چین شده. مطابق فیلم‌های منتشر شده از طرف آمریکا، این جنگنده چینی موفق شده در نزدیکی هواپیمای آمریکایی دیوار صوتی بشکنه. آمریکا هم با صدور بیانیه این اقدام رو غیر حرفه‌ای و تهاجمی خوانده. اون وقت شما هر جا دلتون خواست میرین جاسوسی می‌کنین، اصلاً غیر حرفه‌ای نیست؟ اما این ویدیو رو با مرور بیانات روز گذشته رهبر انقلاب در دیدار رئیس شورای مصلحت خلق ترکمنستان به پایان می‌رسونیم. خیلی ممنون و متشکرم دوستان عزیز که تا انتها با ما همراه بودین. لطفاً لایک و سابسکرایب ها فراموشتون نشه و سعی کنین این ویدیو رو واسه دوستاتون هم بفرستینش. تا یه ویدیوی دیگه در پناه حق باشین.